آره دیگه، فکر میکردم بعد دانشگاه بهش پیشنهاد بدم. شما معلم جدید بلالی؟ بله. فراز تویی؟ بیگم صاحبه، شماها تو خونه فقط 4 نفری ولی حتی یه بارم با هم چایی نمیخوری. معذرت میخوام ولی نمیتونم قبول کنم. من خودم ازشون معذرت خواهی میکنم. در واقع همکلاسی بود. برام درست نیست که پنکه اتاقت هم درست شده. فردا حسینا قشنگتر آماده میشه و میره دلشو نرم میکنه. بهش میگم هیچ کس اندازه من دوستت نداره. پس تو قصه جن و پری بلدی؟ حسینا، مامانت دوست نداره که من برات قصه تعریف کنم. تو از نظر من هیچی نیست. از این خونه به اون خونه سرگردون.